درود به همه عزیزان، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. همونطور که در ویدیوی قبلی صحبت کردیم قراره که راجع به کوشش بانوان ایرانی قبل از تاریخ میلاد بخوایم صحبت بکنیم که در تمدن‌های متفاوت به چه شکلی بودن. ولی من قبل از اینکه بخوام راجع به این مسئله باهاتون صحبت بکنم میخوام بهتون توضیح بدم که نظریه‌های متفاوتی در واقع راجع به این موضوع وجود داره. یعنی اینکه خب به صورت باستانشناسی افرادی که تحقیق کردن نظریه‌های متفاوتی رو ارائه دادن و من میخوام که در واقع توی این ویدیو راجع به اون نظریه‌ها با شما صحبت بکنم که خب حالا اصلا عقاید متفاوتی راجع به پوشش بانوان وجود داره. مطالعه پوشش بانوان دوره‌های گوناگون تاریخ ایران پیش از اسلام نشان می‌دهد که زنان ایرانی لباس‌های پوشیده داشتند و حیا و عفاف خصوصیت ذاتی این زنان حتی پیش از ورود اسلام بوده. حیا و عفافی که عامل مهمی در پذیرش حکم شرعی حجاب بعد از ورود اسلام به ایران بود. در میان اقوام و تمدن‌های عهد باستان پوشش زن ایرانی در مقایسه با پوشش تمدن‌های دیگر کامل‌تر است. از این رو در هیچ کتیبه‌ای نمی‌توان زن ایرانی را با سر برهنه مشاهده کرد. حالا توی این قسمت میخوام بهتون بگم که همین تیکه که در واقع خدمتتون توضیح دادم باز یه سری نظریه‌های متفاوت هست که من در ادامه خدمتتون توضیح میدم، چون یه سری از در واقع تاریخ شناسان و باستان شناسان نظرشون این بود که توی تخت جمشید یه سری کتیبه‌ها به صورت برجسته وجود داره که نماد زن ایرانی و پوشش اون هستش، ولی خب یه سری از باستانشناسا هستن که در واقع این قضیه رو رد میکنن و حالا توضیح میدن که اصلا کلا تو تخت جمشید هر نقش برجسته‌ای که وجود داره، شما هر کتیبه‌ای که میبینین نمادی از مرد در واقع هیچ ربطی به یک بانوی ایرانی نداره که بخواد در واقع اونجا حک شده باشه یا اینکه بخوان اصلا راجع به پوششش بخوان صحبت بکنن و اینکه حالا در ادامه بیشتر خدمتتون توضیح میدم. در تمامی مواردی که از زنان در شاهنامه نام برده شده سخن از پوشیدگی، اصالت، پاکی، راستی و نمونه کامل زنانگی آنان است. مجسمه‌ها و نقش‌های برجسته و تصاویری که از دوره‌های مختلف ایران قبل از اسلام بر جای مونده همه نشان می‌دهد که هم پوشاک مردان و هم پوشاک زنان بلند و گشاد است. در ایران باستان تمام زنان سرپوشی بر سر داشتند و این همان روسری یا حجابی است که زنان زرتشتی حتی امروز هم برای رفتن به آتشکده از آن استفاده می‌کنند. یعنی اگر شما ببینید هنوزم که هنوزه حالا یه بخشی از ایران هست که یک پوستایی وجود داره و زنان زرتشتیشون وقتی که میخوان پای آتشکده برن با یک پوششی که در واقع حالا خودشون مد نظر هستش با اون پوشش در واقع میرن برای عبادت. تن‌پوش‌های ایرانیان از جمله پوشش زنان به گونه‌ای بوده است که تمام اندام‌های تن را فرا گرفته و در آن رعایت ادب، وقار و متانت اخلاقی به چشم می‌خورد. ارزش‌های فرهنگی، معنوی و اخلاقی پوشش زنان در ایران باستان به چه صورتی است؟ در اکثر اقوام و ملل حجاب و پوشش در میان زنان رایج بوده. این امر در طول تاریخ دستخوش تغییرات فراوانی شده و گرایش‌های مختلف سیاسی، مذهبی و غیره بر آن تاثیر گذاشته. همونطور که الان حالا می‌بینید در حال حاضر خب حالا طبق اون تغییراتی که طی سیاست به وجود اومده، طی دوران‌های متفاوت به وجود اومده از لحاظ مذهبی، وقتی این پوشش رو شما می‌بینید اصلا کلا همینجوری از تمدن‌های متفاوت حتی قبل از این که بخواد اسلام وارد ایران بشه و بخوان که اصلا کلا بگن که دین تمام مردم به صورت واحد اسلام هستش، میخوام بهتون بگم که این پوشش بوده، ولی الان همونطور که ادامه پیدا میکنه خب تا در دوره‌های متفاوت، حالا مثلا من در آینده میپردازم مثلا شما وقتی وارد دوره‌های جدیدتر مثل دوره حالا پهلوی میشین یا انقلاب یا حالا همین الان در حال حاضر این پوشش تغییرات و دستخوش‌های متفاوت بوده. به طور کلی معنویت گرایی و پایبندی به اخلاق از ویژگی‌های اصیل و تمدن‌ساز مردم مشرق زمین از جمله ایرانیان است.
و از این روز که می‌بینیم و پرهیز از بدن نمایی و عریانی و میل به حفظ حریم تن و داشتن احساس شرم و عفت صفت مشترک همه جامعه‌هایی بوده که به نحوی دارای معنویت بوده. انسان را فقط جسم و تن نمی‌دانستند. یعنی اصلا کلا عقیده‌شون این بود که انسان ارزشش خیلی بالاتر از این هاست که بخواد حالا با عریان بودن تنش مثلا بخواد بگه که من ارزش خیلی بالایی دارم. اصلا کلا نظریه‌شون این نبود راجع به انسان. و همین خاطر یکی از نمودهای معنویت نیز در ایران در شکل و دوخت لباس مردمانشان ظاهر شده. تن‌پوش‌های ایرانیان از جمله پوشش زنان به گونه‌ای بوده که تمام اندام‌های تن را فرا گرفته و در آن رعایت ادب، وقار و متانت اخلاقی به چشم می‌خورد. علاوه بر آن یکی از بارزترین نمودهای رابطه، پوشش و معنویت‌گرایی و روحیه اخلاقی ایرانیان باستان پوششی است که خدایان مورد پرستش و الهه‌های آنها به تن دارن. یعنی اصلا کلا خیلی جالبه که بدونید حالا با اینکه اصلا کلا دین‌های متفاوت بودن و حالا اصلا کلا یه سریاشون حتی بت میپرستیدن یا خدایان متفاوت داشتن، حتی خدایانشون یا همون الهه‌هایی که در واقع میپرستیدن پوشش‌های بلند داشتن. یعنی اصلا کلا تن اون بتی که در واقع میپرستیدن به عنوان خداشون قبول داشتن هم پوشش بلند بودش و اصلا کلا این به صورت اعتقادی بوده از اون دوره. در آثار باقی مانده خدایان مورد پرستش، فرشتگان و پادشاهان دارای لباس‌های چیندار و بالاتنه و یا لباس‌های بلند قبا مانند می‌باشند که تقریباً تمام بدن آنها را پوشیده است. حالا اصلا چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که حالا اصلا کلا راجع به زن و پوشش اون توی تاریخ ادبی و حالا توسط یه سری از اساطیر خیلی صحبت شده و حالا یکی از اون چیزهایی که در واقع وجود داره شاهنامه فردوسی هستش. زن ایرانی همواره در تاریخ اساطیری خود دارای پوشش و حجاب بوده و آن را در شمار وظایف خود می‌دانسته است. شاهنامه فردوسی به عنوان یکی از اصیل‌ترین منابع مستند تاریخ ایران نشانه‌هایی از پوشش و حجاب برای زنان ارائه می‌دهد. به طور کلی در تمامی مواردی که از زنان در شاهنامه نام برده شده، سخن از پوشیدگی، اصالت، پاکی، راستی و نمونه کامل زنانگی آنان گام برمی‌دارد. زنان شاهنامه تا زمانی که در این مسیر حرکت می‌کنند مورد توجه و تقدیس حکیم طوس و جامعه ایرانی هستند، اگر نه منفور و طرد شده‌اند. در شاهنامه زن خوب و پاک تقدیس شده و زن بد بی‌حیا، بی‌شرم و بی‌نزاکت و پرده در مورد نکوهش قرار گرفته. این نکته را نیز نباید از نظر دور داشت که رعایت این پوشیدگی فقط مختص به محیط‌های شهری متمدن‌تر نبوده، تا آنجا که در فرهنگ پوششی این نشینان نیز نه تنها زنان به حفظ حجاب و پوشیدن لباس‌های بلند ملزم بودند، بلکه مردان نیز البسه گشاد و ساتر به تن می‌کردند. و حتی میخوام بهتون بگم که اگر کلا هم سر نمی‌کردن باز این نشون از بی‌حیاییشون بودش و اصلا کلا این رو نمیپذیرفتن و حالا اصلا کلا این نظریه بودش که توی شاهنامه فردوسی راجع به حالا اصلا کلا به عنوان یک زن، یعنی توصیفی که راجع به یک زنی که حجاب داره و یک زنی که این پوشش رو نداره این توضیحات وجود داشت. حالا نظریه‌های متفاوت دیگه وجود داره که من الان خدمتتون ارائه میدم، ولی چیزی که هستش حالا طی دوران‌های متفاوت و تمدن‌های متفاوت این تغییر میکنه که من توی ویدیوهای بعدی حتما راجع به پوشش زنان در تمدن‌های متفاوت خدمتتون صحبت خواهم کرد. حالا اصلا کلا تو همون ایران باستان قبل از اینکه اسلام بخواد ورود پیدا بکنه و بعد از این. تا اینجا ویدیو اگر که لذت بردید خوشحال میشم که به عنوان اینکه حالا بخواید از ما حمایت بیشتری بکنید سابسکرایب بفرمایید و اینکه خب این خودش انرژی میشه برای اینکه من بتونم ویدیوهای بهتری رو در اختیار شما عزیزان قرار بدم.
یکی از نظریه‌های دیگه که حالا وجود داره این هستش که برخی از حامیان حجاب معتقدند که حجاب بخشی از فرهنگ ایرانی است که از دوران باستان در ایران رایج بود و به اسلام ارتباطی ندارد. این دسته از افراد ادعا می‌کنند که نقش برجسته زنان هخامنشی روی تخت جمشید دارای پوشش کامل هستند. این در حالی است که باستانشناسان وجود نقشه برجسته زنان در تخت جمشید را کاملا رد کردند. یعنی همین صحبتی که من حالا طی در واقع صحبت‌های قبلم خدمتتون داشتم که اصلا کلا یه سری ها نظرشون اینه که تصاویر زنان به صورت کتیبه روی دیوارهای تخت جمشید وجود داره، ولی یه سری اصلا کلا رد کردن. این متن روی تابلو بزرگ بالای نقش برجسته های دوره هخامنشی نوشته شده: چادر لباس ملی ماست. چادر بیش از آن که یک حجاب اسلامی باشد حجاب ایرانی است. حالا اصلا کلا منظورشون از این چادر صرفا خود چادر نبوده. یعنی یه سریا اگه شما الان نگاه بکنین حتی وقتی وارد شهرهای متفاوت ایران میشین یه سری لباسهای سنتی خانوماشون دارن و همون لباسهای سنتی هم خودش بلنده و پوشش خاص خودش رو داره. این تابلو بخشی از فعالیت‌های شهرداری دماوند برای تبلیغ حجاب در پارک‌های شهر است. تابلویی که یک سوال بزرگ را پیش روی جامعه باستانشناس می‌گذارد این هستش که آیا در نقش برجسته‌های تخت جمشید نقش زن هم وجود دارد؟ آیا 3 تصویری که در این تابلو دیده می‌شود متعلق به زنان در 2500 سال پیش است یا مردان؟ یک شخصی به اسم علی اسدی باستانشناس در گفتگو با روزنامه‌های ایران وجود نقش زنان در نقش برجسته‌های تخت جمشید، نقش رستم و پاسارگاد که شاخص‌ترین و شناخته شده ترین آثار دوره هخامنشی هست رو رد می‌کنه. یعنی اصلا کلاً یکی از اون افرادی که دارم بهتون میگم رد می‌کنه که اصلا کلاً تصویر زن روی دیوار تخت جمشید وجود داره، همین شخص رد میکنه و اصلا کلا میگه تمام اون نقش برجسته ها و کتیبه هایی که روی دیواره های تخت جمشید وجود داره همشون برای آقایون هستن. حالا اصلا کلا دلیل میاره که چرا اصلا کلا به این صورت نیست. البته چرایی نمود نقش زنان در نقش برجسته های این آثار که در فهرست ملی یونسکو هم به ثبت رسیده سالهاست محل بحث و گفتگو باستانشناسان، تاریخ نویسان و مورخان است. اما استفاده از نقش برجسته مردان ایرانی در دوره هخامنشی برای تبلیغ چادر هم دور از چشم نقاد کاربران فضای مجازی و شبکه‌های اجتماعی نمانده است. البته در این که ایرانیان باستان از نوعی لباس پوشیده برای خود استفاده می‌کردند تردید نیست، اما یافتن رد پای این موضوع در نقش برجسته‌های تاریخی ایران چندان مورد تایید نیست. اسدی در پاسخ به این سوال که گمانه‌زنی‌های باستانشناسی برای چرایی نبود نقش زن در نقش برجسته‌های تخت جمشید رو علتش رو می‌فرماید که تخت جمشید یک سمبل و نماد اقتدار و قدرت دولت هخامنشی است و به هیچ وجه بیانگر زندگی روزمره نیست. به گفته او به همین دلیل تصاویر و حالات عادی دربار هخامنشی نشان داده نمیشه. یعنی اصلا کلا فراتر از این بودش که بخواد حالا راجبه بخواد پوشش صحبت بکنه یا اینکه مثلا جلوتر حتی توضیح میده که چرا از کتیبه‌های زن در دیواره‌های تخت جمشید استفاده نشده. او اهداف خاص را دلیل حک نقش برجسته‌ها در تخت جمشید می‌داند و می‌گوید این نقوش اسطوره‌ای هستند جزو سمبل‌ها و نمادهای این دوره به شمار می‌روند. او حک نقش زنان را با توجه به احساسات و عواطفی که به وجود می‌آورد مغایر با اهداف خاص مرتبط با سیاست‌های دولت هخامنشی می‌داند. یعنی منظورش اینه که خانم‌ها چون که احساساتی هستن و دارای عواطف هستن اصلا کلا این رد میکنه اون نظریه قدرت رو و اصلا کلا اهداف دوره هخامنشی اصلا این نبود که بخواد که خیلی از نقش خانم‌ها رو بخواد استفاده بکنه. این تصاویر بیشتر به آیین و سنت‌های خاص در این دوره می‌پردازد. به گفته اون در آن دوره هخامنشیان در سیاست‌ورزی‌های خود سعی کردند که یک محیط مردسالار را نشان بدهند تا اقوام و گروه‌هایی که برای بازدید و اهدای هدایا آمده‌اند تحت تأثیر قرار بگیرند.
او فضای حاکم بر نقش برجسته‌های تخت جمشید و 2 اثر مهم دیگر در شیراز را با هدف نشان دادن قدرت هخامنشی می‌داند و میگوید البته این به این معنای مخالفت با حضور زنان نیست. زنانی که به گفته او به عنوان فرماندهی لشکر هم رسیدند، هرچند در نقش برجسته‌های تخت جمشید پاسارگاد و نقش رستم نشانی از زنان این دوره نیست، اما مهره‌های بازمانده از هخامنشی تا حدودی وضعیت زنان در این دوره را روشن می‌کند. به گفته اسدی این مهره‌ها و برخی شواهد دیگر نشان می‌دهد که زنان در این دوره را نقش بسیار مهمی در سطوح بالای دولت هخامنشی و هم در رده‌های میانی و اجتماعی آن داشتند. وی به تاریخ هرودوت و نوشته‌های دیگر مورخان یونانی اشاره می‌کند که در آن از زنانی نوشته شده که فرماندهی بخشی از ارتش دولت هخامنشی را به عهده داشتند. به گفته اسدی ملکه هم نقش بسیار زیادی در تصمیم‌گیری‌های دولتی داشته. آنطور که اسدی میگوید تاثیرگذاری زنان در دربار هخامنشی تا تعیین جانشین شاه هم برد داشته است. او بر اساس الواح تخت جمشید از ملکه هخامنشی یاد میکنه که یک هیئت بزرگی رو همراه خودش داشته و بعضی وقتا به طور مستقل سفر میکرده. زنان همچنین به گفته او سهمیه بزرگی از خزانه هخامنشی دریافت می‌کردند. به گفته اسدی همچنین در نقش‌هایی که در محوطه داسکیلیون در شمال غربی ترکیه امروزی قرار دارد، نقشی از زن اسب سوار هخامنشی به دست آمده. در ایران اما علاوه بر مهره‌ها برخی پیکرک‌های زنان دوره هخامنشی به دست آمده. به گفته اسدی در شوش یک تابوت پیدا شده با نقشی از شاه دخت هخامنشی که با تجملات خیلی زیاد تدفین شده. او یک دلیل دیگر را هم برای نبود نقش زنان می‌آورد. گروه‌هایی که برای اهدای هدیه به دربار هخامنشی می‌آمدند معمولاً زن و همراه نداشتند. در مرد بودن این تصاویر هیچ باستانشناسی شک ندارد، اما بین مرغ بودن اونها یا با خدمتکار بودن اونها تفاوت دیدگاه وجود داره. اسدی درباره پارچه‌ای که صورت نقش برجسته را هم پوشانده میگوید زردشتی‌ها برای اینکه آتش را آلوده نکنند پارچه‌ای روی صورتشان می‌بستند که به آن پنام میگویند. البته او در نهایت این تصویر را متعلق به خدمه تخت جمشید می‌داند که لباس معمول پارسیان را به تن دارد و بخشی از آن صورت را می‌پوشاند. سرپوش آن نیز به باشلق معروف است. اسدی شاهد دیگری هم می‌آورد. او با اشاره به صحنه موزاییک پومپی که درباره جنگ داریوش هخامنشی و اسکندر هم میگوید داریوش هم در این تصویر کلاهی دارد که صورتش را پوشانده، یعنی یک بخش از کلاه روی صورتش پیچیده است. نداشتن ریش در صورت‌هایی که پوشانده شده در نقش برجسته‌های تخت جمشید متعلق به زنان نیست، بلکه خواجگان درباری یا خدمه‌های نوجوان هستند. حالا این نظریه هایی بودش که راجع به صحبت شد و اصلا کلا من خیلی دوست داشتم که قبل از اینکه بخوام راجع به پوشش زنان توی تمدن‌های متفاوت بخوام صحبت بکنم، اول ادعاها و نظریه هایی که حالا حتی اصلا کلا خیلی جالبه بدونید که توی ادبیات ما، توی شعرهای ما، حالا توسط شاهنامه فردوسی، توسط حتی باستانشناسان رومی و یونانی که خیلی راجع به تاریخ ایران بحث کردن و صحبت کردن و خیلی حتی میخوام بهتون بگم بخشی از تاریخ ما اگر که حفظ شدش به خاطر همون تاریخ شناسان یونانی و رومی بودش که خیلی تو تاریخ ما نقش داشتن و همه اینا رو به صورت حالا میخوام بهتون بگم یه سری نمادها به صورت کتیبه ها همه اینها رو در واقع نوشتن و حک کردن و خیلی از اونها شاید حتی تو ایران ما هم نباشه. یعنی حتی یه سری از اتفاقاتی که تو کشور ما بوده و مختص به کشور ما بوده توی موزه های مثلا شما فکر کنید توی کشور روم، یونان یا حتی ترکیه و کشورهای دیگه هستش که خواستم خدمتتون ارائه بدم. ولی اینکه در ادامه این ویدیو حتما قرار راجع به پوشش زنان توی تمدن‌های متفاوت صحبت بکنیم و خیلی دوست دارم که شما عزیزان نظریاتتون رو هم خدمت ما ارائه بدین، چون من در راستای اون چیزی که شما دوست دارین قطعا ویدیو رو تهیه میکنم. تا ویدیوی بعدی شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. شبتون خوش.